دوستا پرایز دیستریبیوشنی آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت است و امید منم که ویدیو تاخیرش تو خنین اینا هستن کپتن حاجی عنایت سینیر که بسیار بهترین کپتن است و عمرش هم زیاد است، بسیار بهترین سنگرک بازی مونه. سید جمعه سینیر بازیگر از کونه بازیگر است. سید رمضان بسیار یک از بهترین کپتنای سنگرک تورنمنت و بسیار بهترین بازیگران دارن. آقای حسین سید جمعه یکی از بهترین سرتیما است، خودشی و بازیگرایش هم بسیار بهترین است. آقای حسین بسیار خوب آفرین. یک جهان تشکر از شما. یک جهان ناسن بچه حسین داد از حاجی عنایت سینیر گزارش مشا کی تقسیم انعامات کنم. حاجی عنایت سینیر ناسن حاجی عنایت سینیر از محمد علی گزارش مشا محمد علی حیدری که امتا میډل خورا ریسیو کنه اسکش مهمان محمد علی حیدری. چکو دیش بلدشی شادمان بسیار بهترین یک از کپتنای بهترین سرور علی خوب خوش اخلاق بازیگر است. یا خوب مکان چکو دیش برادر شادمان. آقای یوسفی شادمان نیه، اینا نفر دویم شسته. حاجی قربان چکو دی دو برادر چکو دی. آقای یوسفی یک جهان تشکر که اینا این دفعه تازه سنگرک تورنمنت حصه گرفتن. ختم. حاجی قربان یک جهان تشکر حاجی شما. یک جهان تشکر از آقای وکیلی گزارش مشا کی میدان هم تقسیم انعامات کنم. قادر علی بنده قادر علی خوب چکو دی زمینه کمیټي قدر تعاون کردن همیشه خدمت ساتھ دادن. یک جهان تشکر. و ناگفتن هم نه خود از بیلنبر هم شده دوستا. یک امتیاز دیگه آقای لطیف یکی از بهترین بازیگران و کپتن نو است که این دفعه در تورنمنت بسیار بهترین کارکردگی نشان دادن و تیمش هم بسیار بهترین بازیگر است. جان محمد جانو آقای محمدی اینا هم یک بهترین کپتن است. علی برفی گره گودنه ساجانو یک از بهترین بازیگران است ماشاءالله از مریاباد. یک جهان تشکر. بهترین کپتن حاجی محمد خان. حاجی محمد خان هم بسیار یک از بهترین کپتنای سنگرک است که خودش از گذشته چندین سالا بازی مونه و بسیار بهترین تیم هم داره. یک جهان تشکر. یک جهان تشکر آقای یک جهان تشکر از آقای فدا کاظمی گزارش مشا کی تقسیم انعامات کنم. گل محمد که اعضای کمیټي از تورنمنت بود و سر تیم است بهترین بازیگر است. بدش چکو دی دو چکو دی. آقای گل محمد اسدالله حاجی عنایت زمزم حاجی عنایت جونیور حاجی جمعه خان
حاجی جمعه خان یکی از بازیگر است به نام حاجی جمعه خان پاتو. بودم اینجا بود. چین نبود دیگه. بودم اینجا. قرقچی آقای حیدری. قرقچی آقای حاجی سلیمی. یک آقای سلیمی که از بهترین قرقچی‌ها. یک جهان تشکر سرجی. از حاجی رمضان گزارش مشاکی در میدان هم تقسیم انعامات کنم. حاجی رمضان. از بابه موسی که بسیار یک بهترین بازیگر و بزرگترین بازیگر مطلب از نظر ایج است. از اونا گزارش میشه که به میدان خوبی داره و دیش چکو دی بابه موسی. از ریزترین پلیر که عمران علی است. از او گزارش میشه که در میدان هم در میدان عمران علی. کربلایی محمد علی. بابه عبدول. چنگنا بازیگرای بزرگای اسمو است. اینا راموس افزایش مونی بابه عبدول. سید حسن. سید حسن آقا گزارش میشه که چکو دیر بچه سید حسن آقا. حاجی اخلاقی. حاجی اخلاقی بسیار یک مخلص آدم است و خوب بازیگر هم است. چکو دید بده حاجی اخلاقی. واقعا لایق چکور دلی. خوش اخلاقه. مستری محمد علی مستری چون که در این تورنمنت ماشاءالله بسیار مهنت کرده تعاون کرده قدرتمون. یک جهان تشکر حاجی هاشمی. از آقای سید جمعه گزارش میشه که میدان هم در تقسیم انعامات کنم. السلام علیکم. آفر یادم از ما. بابه جواد بسیار یک مخلص آدم است. هر دفعه که مو تورنمنت گرفته بسیار تعاون منا قنجقه بازیگرا کمیتی از گنا گزارش میشه که باید مدال خورسی کنه. بابه جواد. رحمت الله.
عمرم موره که تا این بازی مقامی چهارم گرفته. میگم به خدا میگم برات او لاله چه سر خود روش کن چمندی رحمت الله. دان باسکو کس نزدیک است که دلون امی تیمی که چهارم است یونس علیداد علیشا هر چهار سپاهی. یونس علیدا علی شاه فیصل تو نمی بودوری ماموره ولیا اوه جای علی شاه. باروتای ولی شاه دیگه کی تک جای علیداد بود ما علیداد نه لاش بود اون مواد یک جهان بور بارود یک جهان تشکر شاچی، یک جهان تشکر جور باشه. و از حاجی خان صاحب گزارش میشه که تقسیم انعامات کنه. حاجی خان ما شیرم پیشتر گفتم که دل به دستاور که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. چکو دید بده حاجی خان. از مقام سوم گرفتار طالب حسین قد از تیم خو در میدان بیان. جلیل حنیف حاجی جواد. افره نفرایز مو سوم اینا نه اسحاق چنگیزی هم خوب چکو دید، همیشه مو تورنمنت گرفته. هیچ وقت شو بوده روز بوده کوتاهی نکرده، مو همیشه تعاون کرده. چکو دید بدنشی بیا دیگه بیا نو یک جهان تشکر جور باشی.